آقای ندیمی، با اعلام پیروزی روسیه در ماریوپول الان وضعیت جنگی به چه صورتی تغییر میکنه در اوکراین؟ ببینید، منطقه ماریوپول زیاد تفاوتی نخواهد کرد، به خاطر اینکه از ماه مارچ که روسیه این شهر رو به طور کامل در محاصره خودش درآورده بود و الان مدتی هستش که اعلام پیروزی در اونجا کرده بود. به غیر از کارخونه فولاد، بقیه شهر در و این بندرگاه بسیار مهم و استراتژیک در زمان صلح برای اوکراین در دست روس‌ها بوده، ولی خب الان میتونه یک پیروزی سمبولیک داشته باشه. اولین و مهمترین شهری که تا حالا در این جنگ تونسته به تصرف خودش در بیاره، حالا دیگه رسماً یک پل زمینی از کریمه به منطقه شرق که در دست روسیه بوده و مرز روسیه به وجود اومده. در جاهای دیگه خب الان حدود 2 هفته هستش که بیشتر نیروهایی که در منطقه ماریوپول درگیر بودن، حدود 10 گردان رزمی تاکتیکی به سمت شمال منتقل شدن به منطقه دونسک و همطور لوهانسک. جنگ اصلی الان در اونجا در جریان هستش، به خصوص در منطقه سوریو دونسک در منطقه شمال لوهانسک، که روسیه داره سعی میکنه این شهر بسیار استراتژیک رو به محاصره خودش در بیاره. نیروهای اوکراینی اونجا در حال دفاع هستن و حالا با نیروهای بیشتر و با تمرکز بیشتر میتونه این کار رو ادامه بده. هدف روسیه خب در درجه اول اینه که بتونه به طور کامل دانباس رو به محاصره در بیاره. حدود 50,000 نیروی اصلی ارتش اوکراین اونجا مستقر هستن و اگر اینا به محاصره در بیان، جنگ بسیار شدیدی در خواهد گرفت در شهرهایی مثل سلوویانسک، مثل کراماتورسک. البته دفاع در داخل شهر بسیار آسان‌تر هست برای اوکراینیا تا در مناطق باز که روس‌ها میتونن با قدرت آتیششون نیروها رو به صورت مشخص هدف قرار بدن. در شهر جنگ بسیار خونین و طولانی خواهیم داشت، ولی در نهایت ببینید مسئله زمان برای اوکراین خیلی مهم هستش. نباید این نکته رو فراموش بکنه که باید سعی بکنه که تا زمان وجود داره در همین فصل تابستان بتونه موقعیت خودش رو تثبیت بکنه، روسا رو ضعیف بکنه و همچنان خطوط پشتیبانیشون رو تحت فشار قرار بده. وگرنه اگه کار به زمستون برسه خیلی سخت‌تر خواهد شد براش. کشورهای غربی هم آقای ندیمی همچنان در واقع به کمک تسلیحاتی خودشون به اوکراین ادامه میدن. چقدر فکر میکنید این کمک ها میتونه تغییر بده سرنوشت جنگ رو؟ خب تا حالا همین کمک ها تونسته که اوکراین نگه داره. به غیر از خب اراده جنگی و اراده مقاومت مردم اوکراین، این کمک ها تونسته اونا رو در مقابل حمله یک اول قدرت نظامی حفظ بکنه و همینطور هم میتونه ادامه پیدا بکنه اگر بتونن این مسیرها رو باز نگه دارن. شما خبر حمله به یک کاروان رو دادین که در غرب کیف مورد حمله قرار گرفته. مسیرهای تدارکاتی روس‌ها دارن کم کم پیدا میکنن و مشخص میکنن و با موشک‌های هدفمند اونا رو هدف قرار میدن. خطوط راه آهن جزء هدفاشون هست، شهرهای مثل لویف که هاب تدارکاتی هستش، اینا رو به تدریج کم کم اینا رو مورد حمله قرار میدن. ولی به هر حال اهمیت زیادی داره که بتونه فشار رو نگه داره و سعی بکنه که اوکراین بتونه ابتکار عمل رو در دست خودش بگیره. از توضیحات شما ممنونم فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن.